ببخشید اگه صحبتم قاعده دینی رو رعایت نمیکنه، اما اگه میگید خدا نادیدنیه، من قبول ندارم. من خدا رو دیدم. شما اگه فکر کنید که میشه بدون خدا یک کسب و کار رو به موفقیت رسوند، این بزرگترین دروغ دنیاست. خب خدای من باید چیکار کنم تو به من بدی؟ دم دیگه برو قرآن رو برای کارآفرینی باز کن، ببین باید حرف میزنه. من عامل نیستم. من 16 ساله دارم کار میکنم. من 2 تا شرکتم خارج از ایرانه، 3 تا کارخونم تو ایرانه. من کارمند دارم خارج از ایران. من تلورانس مالیم 10 میلیارد تومان در ماهه. من حوزه نیاوردن اینجا حرف بزنم. من دین شناس هم نیستم، ولی این آیه رو میفهمم. ان الذین قالوا ربنا الله ثم استقاموا. دستتو بذار تو دست من، خدا، استقامت کن. آها، پس طوفانه، پس زدنه، پس کتکه. کارآفرین شدن تن کتک خور میزنه. کارآفرین شدن روح بلند و بخشنده میزنه. سفره انداختن و سفره انداز شدن کار هر کسی نیست، اما اگه شدی میشه روز بخش کنه خدا.